ای جانم خدایا اینا رو نگاه کن. وو خود این توپولیه رو. چرا این خانمه نمیاد پس؟ میاد میاد. بابا من دلم زب رفت بس که از پشت پنجره نگاشه کرد. میخوام برم از نزدیک قشنگ بچلونمش. میچلونی سارا میچلونی. عجله نکن. ببینم اینا مگه مرد نیستن؟ هستن. خب پس چرا علنگو دستشونه؟ این که علنگو نیست. چیه پس؟ چیه؟ دستبنده. دستبنده؟ یعنی الان به این بچهه دارن دستبند میزنن؟ آره. خب برای چی این کار میکنن؟ آخه میدونی بچه بدی بود، مامانمونه اذیت میکرد، الانم فرار کرده، اسمشم جواده. فرار کرده؟ بعد اینا کی هم؟ اینا پولیس ها اومدن جوادو دستگیر کنن بزن تو ماشین برن. پولیس؟ افشین این بچه‌ای که بالای درخت بود مردی که تو باش حرف میزدی ها؟ کجا؟ ببخشید. سلام. سلام. خانم جاید کجا هستن؟ خانم اینجا. اون بچه‌ای که فرار کرده یه کاپشن مشکی رنگ تنش بود نه؟ فرار؟ نه بچه که فرار نکرده، ما یکی از بچه‌مون گم شده. ببین خانم ما اون بچه رو دیدیم. خانم جاهد کجا؟ از بچه عکسی خانم جاهد؟ نه بله. اون بچه‌ای که فرار کرده رو دیدی؟ یعنی چی؟ سر کوچه بالای یه درخت بود. چی؟ بالای درخت برای چی؟ یه آدمی هم مثل معتاده اون پایین بود، فکر کردیم پدرشه. چه بالای درخت؟ لا حضرت علی صدفی چرا وایستدی بودو؟ بله قربان. چون مطمئنی؟ بله بله همه سر کوچه. شما که گفتین چهار تا چهار رو بردارم سردش کردیم چی؟ برو درخت رو که نگاه نکردیم که عجله کنیم. بودو نشوش جواد جواد مامان مامان چرا اونجایی؟ من دیگ کردم مامان جان کجایی تو؟ مامان سجره سر جنون بالا چیکار میکنی؟ یه پایین برای چی چجوری رفتی اونجا اصلا مامان؟ میخواستم برم دنبال مامان بابام اما خیلی شلوغ بود خیابون. بیا پایین میتونه بیا جواد پایین؟ جواد بیا پایین. جواد جان بیا پایین میافتی یا کار یه دفعه میشه. نمیام خانم مدیر میدونم که میندازتم انباری. نمیندازه زندان گذشته اعدامت میکنه بچه. من بارها این بچه رو تو این کوچه جلوی همین در جلوی در پرورشگاه دیدم، فرستادمش تو. بارها با زبون آدم باش صحبت کردم، بهش فهموندم نباید جلوی در بیسته، نباید بالای درخت بره، منتظر هیچ کس نباید باشه. امروز این بچه منو بیابرو کرد جلوی مهمون، جلوی شما، جلوی بقیه. خانم جاهد فکر نمی کنید این به خاطر تنبیه های بی رویه شماست؟ تنبیه چیه خانم میرابی؟ تنبیه بخشی از وظایف ماست، بخشی از تربیت ماست. وقتی با یه بچه با زبون آدمیزاد صحبت می کنن، حرف می زنن، نصیحتش می کنن، تفهیم می کنن، نمی فهمه، چه کاری غیر از تنبیه باید کرد؟ من به عمرم این پرونده های اینجوری رو پر نکرده بودم، گزارش پر نکرده بودم. من امروز پوست این بچه رو میکنم، بهش حالی میکنم که جاهد کیه. خانم جاهد، خانم جاهد یه لحظه صبر کنین گوش بدین ببینین من چی میگم. خانم جاهد اجازه بدین این بار به روش من پیش بریم. از سر راه بنده بفرمایید کنار خانم میرابی. نمیپرسین روشم چیه؟ بفرمایید روشتونو. اینجا الان؟ بله همینجا همین الان. صبر کنید اول مطمئن بشیم سلامت و اتفاقی نیفتاده. پیشنهادتونو بفرمایید خانم دکتر میرابی، چون صبر بنده درباره این بچه تموم شده. اجازه بدین جوادی راحت جلوی در منتظر اومدن مامان باباش بمونه. جلوی در منتظر بمونه؟ بله. با خانم مدیر صحبت میکنیم. راست میگه مامان صدقه؟ آره راست میگم. بیا پایین مامان. بیا پایین بچه. برید بیاردش پایین. بیا پایین. بیا پایین. برید بیاردش پایین. بیا پایین. کمکش کن بیاد پایین. بیا پایین. کمکش کن. مامان جان کسی اذیتت نکرد؟ یه آقایی میخواست منو بدوزه. راست میگی؟ اما صورت زخمی نجاتم داد. صورت زخمی کیه؟ یه آقایه با کلاه، یه پالتو هم داره از اینجا تا اینجا.
مامان جا یعنی چی؟ تو رو نجات داد خودش در رفت؟ یه غیب شد. غیب شد؟ خانم اقدسیان یه لحظه لطفا. با خانم جاهد صحبت کردم کار به کارش نداشته باشه. یعنی تنبیهش نمیکنه؟ چطوری قبول کرد؟ از نقشه‌ای که برای جواد کشیدم با خبرش کردم. نقشه؟ بالاخره جواد باید واقعیت رو بپذیری یا نه؟ تا کی میخواد دمه در منتظر اومدن مامان باباش بشینه؟ خب یعنی چطوری؟ همون جوری که خبر شهادت آقا قدرت رو برای شما آوردن. از ذهنیتی که بابت اون روز داره امیدوارم نقشم عملی شه. صدیق خانم فقط دعا کن بگیره. ان‌شاءالله. نقشتون چیه؟ من بالا درخت بودم. جواد با آشی که خانم میرابی براش پخته بود از تنبیه خانم جاهد جست و نه تنها تو زیر زمین حبس نشد، بلکه تا شب تو کانون توجه بچه ها بود و بارها داستان خودش و بچه دوست و صورت زخمی رو براشون تعریف کرد. ولی که از شب یکی از راست. اما من نگران بودم. فکر مرد ناشناس رهام نمی کرد. از کجا پیدا شده بود؟ کجا رفته بود؟ چرا نمونده بود ببینیمش؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دوچرخه از یاد جواد رفت، اما فکر ساختن دوچرخه قدیمی بابا اسماعیل رو سر ذوق آورده بود. دوچرخه‌ای که در تمام کودکی حسرت سوار شدنش رو داشت. بابا اسماعیل امیدوار بود دوچرخه با دست خود بچه ها ساخته بشه و اونا لذت سواری و با حاصل دسترنج خودشون بچشن. صبح بخیر. سلام خانم دکتر. بفرمایید، خواهش میکنم. این چیه اما اسماعیل؟ یه تنه دوچرخه است که از بچگی داشتنش. حالا انشالله میخوام سرپاش کنم. پس یه آرزوی برآورده نشده است. بله. برای دل خودتون درست میکنین دیگه. برای دل خودم دوچرخه بچه گونه است. برای دل بچه های اینجا، مثلا جواد. خب میدونی تفلک چند روز پیش میگفت خواب دوچرخه سواری دیده. راستی گفتین جواد، امروز اگه اومد دم در به من یه اطلاعی بدید بی زحمت. میخوای راجب نیومدن پدر مادرش صحبت کنی؟ صحبت فایده نداره. برادرمو مأمور کردم بیاد بهش بگه پدر مادرش دیگه نمیان دنبالش. شما فکر میکنین این کار درستیه؟ نگران اونش نباشین، فکر اونجاش هم کردم. با اجازه. خانم دکتر. بله. میشه من یه زحمتی به برادرتون بدم؟ چه زحمتی؟ میشه آقای جواد جوادی صدا بزنید بیا جلو در؟ جواد جوادی منم. خودتون هستید؟ خوبم بجو. سلام عزیزم، شما احیانا منتظر پدر مادرتون هستی؟ بله. من بهتون تسلیت میگم. تسلیت چیه؟ تسلیت یعنی همون همدردی دیگه. همدردی چیه؟
همدردی یعنی این که ایشالله غم آخرتون باشه. غم آخرم یعنی چی؟ یعنی که عزیزم پدر مادر در مقابل مشکلات زندگی شکست خوردن، دیگه نمیتونم بیان دنبالت اینجا. آقای جوادی دیگه اینقدر اینجا منتظر پدر مادرت وای نستم، اونا هیچ وقت دیگه سراغت نمیان. تو از کجا میدونی؟ ببین من با همون مشکلات زندگی که پدر مادرت میجنگیدن دارم میجنگم، یک ساعت دست همون مشکلات فرار کردم تا بیام اینجا به شما بگم پدر مادرت هیچ وقت دیگه سراغت نمیان. اینقدر اینجا منتظرشون وای نستم. اینم پدر مادرت دادم دارم بدم به شما. خداحافظ شما، ایشالا غم آخرتون باشم. با اجازه. رکاب برای چی؟ آقا اسماعیل ازم خواست به برادرم بگم دوتا رکاب دوچرخه بگیره از طرف پدر مادر جواد بهش هدیه بده. صابونه؟ پسر ماما، پسر یخچال نشین ماما، در باز نمی کنی؟ اجازه از خودم باز کنم درو؟ سکوت علامت رضایت ها. پس با اجازه. من اینقدر بسته دیگه. چشم. پدر مادر چه رکابای قشنگی برات فرستادن؟ ها برای چی رکاب فرستادن؟
به چه دردی میخوره؟ یعنی منظورشون چی بوده؟ شاید میخواستم بگن باید پا بزنی. آخه این که به جای وصل نیست. فهمیدم برای چی آوردنش. منظورشون این بوده که تو باید خودت اینو به یه جایی وصل کنی. یعنی چون نمیتونستن برای تو چرخه بخرن، این رکابا رو فرستادن تا تو برای رکاب تو چرخه بسازی. پدر مادر بامزه‌ای داری. مثل این میمونه که آدم بخواد برای دکمش کت بدوزه. میشه؟ خیلی ها میگن نمیشه، ولی حتما پدر مادر تو فکر میکردن میشه که اینا رو برات فرستادن. ها؟ من رکاب نمیخوام مامان طریقه. الهی من قربون صدات برم. چی میخوای مامانم؟ من مامان بابام میخوام که از اینجا برم. کجا بری؟ برم خونم پیش دوچرخه از بابا زیام که مال خودم باشم، شب و تو اتاق خودم بخوابم. شما بابا ما مام بابا برم پیکنیک پشت قارم باید زندگی کنیم. وقت به فکر رفتم به یه جای خوش و خرم نباش. چون از همچین جایی وجود نداره هیچ جای دنیا. همیشه به فکر این باش که چطوری همون جایی که هستی رو خوش و خرم کنی. حتی اگه از یه رکاب شروع کنی، فقط یه روز تا شب طول کشید تا جواد باور کنه پدر مادری در کار نیست و ما بقیه زندگیشو خودش باید پا بزنه. رکابا شروع کرد، تصمیم گرفت برای دکمش کت بدوزه.
سلام. سلام بابا جان. چی شده؟ میذاری رکابا رو ببندم به دو چرخه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حالا خوب تماشا کن. ببین این باید اینجوری قرار بگیره، اینطوری بپیچه این تو، ببینی؟ بعد با این آچار سفتش میکنیم اینطوری. حالا اون طرف رو تو ببن، نوبت تو. من؟ آره. آخه من بلد نیستم. کاری نداره، یاد میگیری. ببین جواد جان، هیچ کی نمیاد به ما دوچرخه بده، خودمون دست به کمر بزنیم و برای خودمون دوچرخه بسازیم. پس کمک کن بسازیم. برو اونو ببن، منم کمکت میکنم. برو. ببین این باید داخل این بپیچه. همجوز بزنیم. اون شب بابا اسماعیل به جواد گفت راه درست همینه. گفت خوشخیالی بده، اما قصه خوردن به خاطر تلخیای واقعیت از اونم بدتره. گفت درستش اینه که واقعیت زندگی رو بفهمی و تلاش کنی تا شبیه خیالای خوشت بشن. اینو بگیر ببیچون. ببیچون. آهان باریکلا. ببیچون. آها خوبه. حالا دوچرخمون هم تنه داره هم رکاب. ببین. ژاپن. آقای نعیمی، ژاپن دیگه آفتاب، زلزله، سامورایی، تاناکورا، لباسای جاری من. خجالت بکش، یه کاش تو چشم دیدن جاری تو پیدا کنی، اینقدر بدگویش رو نکن. من میدونم ژاپن کجاست. من تعجبم از اینه که این میخواد بره ژاپن. من که رفتم ژاپن تعجب داره. آره دیگه، میخوره اونجا کار کنه خودت. با حالا این ژاپن رفتن مد شده، همه دارم میرم. این برادر شوهر منم داره میره ژاپن، جاریم یه پوزی میده انگار داره میره فضا. کاش امشب تمومش میکردیم. امشب دیر وقته، باید بری بخوابی. باش فردا صبح دوباره میام. باشه بابا جان. خداحافظ. خداحافظ. بفهمه. خواستم این بستر رو بدی که بچه ای که تابستان 67 گذاشته بودن چوبیده. شما؟ پدرش. آقا، آقا لاغل بگید اسم بچه تون چیه؟ سلام علیکم. سلام. سلام بابا جان. بفرما غذا. ممنون خوردم. این چیه؟ کادو گرفتی؟ مال من نیست بابا جان، یه آقای آوردش دم در. کیا برده بابا؟ اسمشو نگفت، ولی یه زخمی رو صورتش داشت. شنه رو دوششو کلا سرشه، همانی که جواد از خودش ساخته دیگه. همون بود آقا جا، یه بارونی تنش بود یه کلان سرش. یعنی صورت زخمی واقعیه؟ ممکنه. خب چیزی نگفت؟ فقط اینو داد و رفت؟ نگفت، فقط گفت اینو بده به بچه که
به بچه‌ای که تابستون 67 گذاشتنش دمه در. اسم بچه رو نگفت اما گفت من پدرش. پدرش؟ تو خوبی؟ ببخشید تابستون 67 کیه گذاشتن نمیدم؟ اون تابستون که ما نبودیم، فقط خانم منافی و خانم اقدسیان و باب اسماعیل بوده. سال 67، سال 67 همون سالیه که جواد آوردن اینجا. وای خدا رو شکر، یعنی بابای جواده؟ میگم خوب شد بابای شما نبود، اگر شما چجوری ذوق میکرد؟ آقای نعیمی ذوق میکنم، چون نمیتونیم سرپرستی جواده بدیم به خانواده ای. اینشالله که پدرش باشه، سایه پدر بالا سرش باشه. بابای جواد نیست. مگه نگفتن که گذاشتن بچه رو دم در؟ جواد رو دم در نذاشتن، مادرش رو برد دادش به قدرت. شاید همینجوری یه چیزی گفته، منظورش همون بوده. منظورش جواد نبوده. پدر مشگانه. مشگان؟ آره دیگه، مشگانم گذاشتن دم در. آره بابا اسماعیل پیداش کرد یادمه. آره درست یادت اومد بابا جان، آخرهای تابستون بود، من نصفه های شب یهو صدای گریه شنیدم، رفتم از بیرون در آوردمش تو. اصلا اسمش هم همون شب خودم گذاشتم مژگان، به خاطر مژهای بلندش. آره بابا جان، بس این مال مژگانه. خب اگه پسرونه بود کادوش چی؟ خب چون بازش کن. ببین توش چیه؟ حالا این پسرونه است یا دخترونه؟ ساعت دیواریه، پسرونه دخترونه نداره که. نه فرق نمی کنه که خروسه میاد بیرون. فرق خیلی پامزه است، بیشترم نمیاد. ما حرفی زدیم صدیق خانم ناراحت بشه؟ خب طبیعیه بابا جان، وقتی بشنبه پدر جواد اومده رو ترش میکنه دیگه. خب چرا؟ خب 6 سال جواد مثل پسرش بوده، برای جوادم صدیقه مثل مادرشه، خیلی به هم وابستن. تا همیشه وقتی جواد میگفت پدر مادرم بیان دنبالم از اینجا بریم، هیچی نمیگفت، راجب وابستگیش تاله حرفی نزده بود. خب آخه اونم مثل همه فکر میکرد پدر جواد نمیاد و این برای همیشه اینجا پیشش موندگار. پس خدا رو شکر که پدر ماش کنه. همچنین خوب شدم نداره. این آدمی که کادو را برده تحویل داده گفته که این بچه رو گذاشتن دمه در. اصلا گذاشتن و تحویل دادن اصلا فرقی نمیکنه، دلیل نمیشه که. بعدم نمیگین از این جرم اگه 6 سال گذاشته. خب مادر جواد اومده بچه رو تحویل داده دیگه. خوشحال به باباش گفته که بردم گذاشتم دمه در پرورش. فعلا چیزی نمیشه فهمید تا خود صورت زخمی دوباره بیاد ببینیم بابای کدومشونه. بیچاره صدیق خانم. به نظرت خیلی به جواد وابسته نشدی؟ چند سال پیش که آبل مرغون افتاد بین بچه ها، من با اینکه همه بچه ها رو بغل میکردم، نوازش میکردم، ولی از هیچ کدومشون نگرفتم تا اینکه جواد گرفت. دو روز بعدش منو گرفتم.
مارمولک هر ویروسی رو گرفت دو روز بعدش داد به من. نشد یه بار سرما بخوره دو روز بعدش من نگیرم. مثل همه مامانم. با این تفاوت که ما در مقابل این بچه هیچ حقی نداریم. هنوز تو فکر صورت زخمی؟ صورت زخمی بابای جواد نیست. قرار بود مادرش بیاد دنبالش نه باباش. بعدم قرار بود بعد از یک هفته بیاد نه 6 سال. اگه بابای جواد باشه یعنی همون قمارباز هست، همون که به حساب زن و بچه میرفته قمار میکرده. خب پس زنش کجاست؟ یعنی بلایی اومده سرش. پس چطور سر بابای بلایی نیومده؟ زخم رو صورتش میتونه بلا باشه؟ نمیتونم، گمون نکنم. آره نمیتونه بلا باشه. مادرش میگفت طلبکاراش آدم های بیرحمی هن، بابا رو زنده نمیذارن. بابای جواد نیست، بابای جواد نمیتونه زنده باشه بعد برای بچهش کادو بفرسته. میتونه؟ نه نمیتونه. نیست، بابای مشگانه. نه اینکه فکر کنی بخوام مشگان بره و جواد بمونه ها، نه، ولی ما که بابای مژگان رو نمیشناسیم، نمیدونیم آدم بدی بوده یا آدم خوبی بوده. ولی بابای جواد رو مطمئنیم آدم بدی بوده. مادرش به قدرت گفته، گفته شوهرم تو بدی همتا نداره. خب پس نمیتونه بابای جواد باشه. یعنی بابای جواد اصلا زنده نیست. اگه هم زنده باشه بیاد دنبالش به خاطر همین دلایلی که گفتی اصلا صلاحیت نداره که جوادو بدن بهش. این هم هست. سپیده زن الان پونه میگه تو 2 ساعت رفی 2 رکعت نماز بخونی. صدیقه یکم استراحت کن، دیشب که کلن نخوابیدی، امروزم شیفتته. چشم، این دوره تصمیمو بفرستم میام. ذکرمونم نسیه ایشو. من میرم. میگم این قضیه ساعت و صورت زخمه باید به خانم جاهد بگی؟ بالاخره مدیر اینجاست.
خدا امروز رو به خیر کنه. چشمای ستا